برنامه رو ما چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. کتاب ارزشمند یاری مظلوم توسط مؤسسه فرهنگ مذهبی حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله، مرکز نشر آثار آیت الله العظمى سید صادق شیرازی در شهر مقدس کربلا به چاپ رسید. این کتاب مشروح بیانات معظم الله در جمع عزاداران حسینی در شام عاشورای سال 1444 است. کتاب یاری مظلوم به زبان فارسی و در 5000 نسخه در قطع جیبی به چاپ رسیده است. همزمان با ایام زیارت اربعین و ورود زائران حسینی به شهر مقدس کربلا، به منظور شرکت در این اجتماع عظیم، استودیوی سیار مجموعه رسانه امام حسین در خیابان قبله امام حسین علیه السلام و در مسیر نجف کربلا واقع در عمود 1114 برپا شده است. شبکه مرجعیت نیز در شهر مقدس کربلا استودیوی سیار خود را راه اندازی کرده است. جناب شیخ مصطفی محمدی، مدیر مسئول مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام، با حضور در مقر مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام و استودیوی سیار در خیابان قبله و دیدار با عوامل اجرایی، از نحوه فعالیت‌های این استودیو بازدید و همچنین با مسئولان مقر شبکه مرجعیت در شهر مقدس کربلا نیز دیدار و از نزدیک در جریان فعالیت‌های آنان قرار گرفت. وزارت ارتباطات عراق برای نخستین بار از چاپ تمبرهایی به مناسبت زیارت اربعین حسینی خبر داده است. در بیانیه وزارت ارتباط عراق آمده است اداره پست دو تمبر و یک کارت پستال به مناسبت زیارت اربعین چاپ کرده است که نشانگر فداکاری‌های امام حسین و اهل بیت ایشان علیهم السلام در واقعه جاویدان عاشورا و همچنین خدمت رسانی به مردم عراق به زائران است. اداره پست عراق همچنین کارت پستالی چاپ کرده که بیانگر جهانی بودن زیارت اربعین و مشارکت کشورهای مختلف در این مراسم است. گفته شده فروش این تمبرها و کارت پستال در همه دفاتر پستی بغداد، کربلای معلا، نجف اشرف، مواکب حسینی و مسیرهای زائرین انجام خواهد شد. اقلیم کردستان عراق شاهد افتتاح ایستگاه‌های بزرگ استراحت برای زائران ایرانی است که به مناسبت اربعین امام حسین علیه السلام وارد خاک این اقلیم می‌شوند. خبرگزاری اخبارشی به نقل از رسانه‌های کردزبان گزارش داد دولت اقلیم کردستان تعدادی ایستگاه برای پذیرایی از زائران ایرانی که از طریق گذرگاه‌های مرزی همجوار با این اقلیم برای شرکت در مراسم بزرگداشت زیارت اربعین قصد تشرف به شهر مقدس کربلا را دارند ایجاد کرده است. آسوشیتد پرس روز دوشنبه 6 شهریور به نقل از مقام‌های یونان گزارش داده است که در دو حادثه جداگانه مربوط به قایق‌های مهاجران که از سواحل نزدیک ترکیه به سمت جزایر یونان حرکت می‌کردند، 5 تن از جمله 4 کودک جان باختند و 10 تن دیگر نجات یافتند. سخنگوی دولت یونان گفته است که در میان جان باختگان یک پسر 8 ساله و 3 دختر 14، 8 و 11 ماه هستند. مشخص نشده است که این افراد شهروندان کدام کشورها هستند. در ماه‌های اخیر غرق شدن کشتی‌های حامل پناهجویان همواره جان شهروندان کشورهای مختلف را گرفته است. حسن فلاح خبرنگار عراقی در صفحه اینستاگرام خود خبر از بکارگیری هوش مصنوعی برای شمارش و شناسایی زائران حرم حسینی داد. وی با اعلام این خبر افزود برای اولین بار در تاریخ خود آستان مقدس حسینی از تکنیک های هوش مصنوعی برای شمارش و شناسایی زائران استفاده می کند. حسن فلاح در این خبر تاکید نموده که این روش با تجزیه و تحلیل چهره زائران و بدون پردازش بدن آنها صورت می گیرد.